گاهی وقتا فرد 50 سالشه اما مثل یک فرد 20 ساله انرژی داره و گاهی هم فرد 20 سالشه مثل یک فرد 50 ساله میمونه. سلام، فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین‌المللی سبک زندگی سالم. تو این ویدیو پرداختیم به مواد غذایی که برای افراد 50 سال مفید هستش. چرا این ویدیو رو ما درست کردیم؟ بیشتر به خاطر اینکه وقتی که افراد به سن 50 سالگی میرسن، اولا یک سری باورهایی درشون شکل میگیره وقتی بازنشسته میشن و این باور به وجود میاد که من دیگه کارایی ندارم و خیلی از لحاظ جسمی افت میکنن و همچنین روحی. من کسایی رو میشناسم تا وقتی که کار میکردن سالم بودن، شاداب بودن و مشکلی نداشتن، به محض که بازنشسته شدن مواجه شدن با انواع بیماری ها مثل غلظت خون، چربی خون و اینو پذیرفتن. اینجا نتیجه میگیریم که کار و فعالیت نشون دهنده سلامتی، صلابت و قدرت و عزت نفس هستش. فارغ از همه این حرفا، ما چی کار کنیم در سن 50 سالگی و 50 سال به بالا زندگیمون کیفیت داشته باشه، به اندازه کافی نشاط داشته باشیم و سلامت باشیم؟ خب پیری اجتناب ناپذیر هست، این پیش میاد به مرور زمان، اما ما میتونیم اونو تأخیر بندازیم. چه کارهایی میتونیم انجام بدیم؟ چون جاذبه هاضمه و دستگاه گوارش در بالای 50 سال آروم آروم شروع میشه به عملکردش پایین تر میاد، سردتر میشه، یا به اصطلاح طب ایرانی کلا فرد در اون سن به بالا غلبه سردی به مرور پیدا میکنه. اگه ما بلد باشیم که دقیقاً چه کارهایی انجام بدیم، میتونیم اینو به تأخیر بندازیم. چون دستگاه گوارش ضعیف میشه، باید فرد مراقبت کنه از غذاهای سنگین. ما توصیه‌مون این هستش که گوشت رو کمتر استفاده کنیم، به غیر از ماهی. بقیه گوشت‌ها رو در حد تعادل استفاده کنیم. این نباشه که ما بگیم هر روز گوشت استفاده کنیم. دلیلش همینه که گوشت هضم سنگین‌تری داره، یه پروسه هضم طولانی‌تری داره. اگه ما گوشت رو کمتر استفاده کنیم، دستگاه گوارش راحت‌تره، هضم راحت‌تری خواهد داشت، خون سالم‌تری میتونه تولید کنه و در نتیجه فرد از لحاظ انرژی و بسیاری از بیماری‌ها هم در امان خواهد بود. ممکنه خیلی‌ها بگن نه گوشت خوبه، خونساز، خواص زیادی داره. ما هم منکر اینها نیستیم، اما استفاده از گوشت گاو و گوشت مرغ به شدت مضر هست برای همه، اما برای افرادی هم که بالای 50 سال هستن بیشتر مضر میشه. دلیلش هم همون ضعف دستگاه گوارش هست. میتونیم به راحتی از جایگزین‌های اون استفاده کنیم. مثلا خوردن گوشت بلدرچین فوق العاده است، هضم راحتی هم داره، تقویت کننده سیستم دفاعی و تعادل دهنده به جسممون هست، یعنی باعث تعادل اخلاط بدن میشه از نگاه طب ایرانی. گوشت شتر خیلی فوق العاده است، گوشت بوقلمون و خوردن هفته یک بار ماهی، مخصوصا ماهی هایی که مال دریا هستن و پرورشی نیستن. به این شکل استفاده کردن از گوشت ها مضراتی براتون نخواهد داشت و شما رو دچار غلظت خون، چربی خون نخواهد کرد. اما یک نکته راجع به ماهی بگم. اگه هفته یه بار ماهی استفاده میکنید، حتما بعد از خوردن ماهی 3 عدد خرما بخورید. دلیلش مشخصه، ما میخوایم این غذا، ماهی که سرده، به تعادل برسونیم. پلوتون وقتی کاملا سبزی داشته باشه، سبزی‌های معطر داشته باشه و بعد از خوردن غذا 3 عدد خرما بخورید، ما بین غذا هم دوغ و نوشابه نباشه، غذای فوق‌العاده‌ای هست برای افراد بالای 50 سال. مورد بعدی، حتما استفاده کنید از انجیر. یکی از بهترین غذاهای افراد سن بالا زیتون و انجیر هست، فوق العاده است. شما میتونید به ترکیبی که میگم استفاده کنید. هر روز صبحانه یا حداقل یه روز در میون 7 عدد زیتون، 5 عدد انجیر، 5 عدد عناب و 3 عدد خرما
تونستید هر روز میل کنید، نتونستید یه روز در میون. اگه دچار خشکی مزاج هستین، یبوست دارید، میتونید انجیر رو شب تو گلاب بخیسونید و میل کنید. امتحان کنید و نتایج اونو ببینید. چرا تاکید به این رژیم غذایی داریم؟ این رژیم سرشار از ویتامین های گروه بیه. الکترولیت های بدن رو تنظیم میکنه. همون چیزی که باعث میشه ما انرژی داشته باشیم، نشاط داشته باشیم، مواد معدنی و الکترولیت ها هستن. شما دارین خرما استفاده میکنین، سرشار از ویتامین دیه. عناب میخورین، ویتامین C فراوان داره. انجیر میخورین، تمام ویتامین های گروه B، پتاسیم و ریز مغذی های فراوانی داره. زیتون میخورین، سرشار از ویتامین E. ترکیبات طوری کنار هم قرار گرفتن که نیازهای بدن شما رو جبران میکنه، ضمن اینکه هضم بسیار راحتی هم داره. مورد بعدی، حتما استفاده کنید از روزی چند عدد سیب. سیب بی‌نظیره، آنتی اکسیدان های قوی داره و رادیکال های آزاد و از سطح خون جمع میکنه. رادیکال های آزاد همون چیزی هستن که اگه میدون پیدا کنن تبدیل به سلول های سرطانی میشن. وقتی که شما سیب میکنید انگار یک اکسیر ضد پیری دارید استفاده میکنید. قبل غذا، بعد غذا، هر زمانی سیب رو استفاده کنید، هیچ مشکلی پیش نمیاد. یه ضرب المثلی هست که ما ایرانی ها به کار میبریم و معروف هم هست. میگن صبحانه رو مثل پادشاه بخور، ناهارتو با دوستت بخور و شب شامتو بده به دشمنت. بله، صبحانه درسته، عالی باید بخوریم، ناهارمون رو کمتر بخوریم و هرچه برسونیم به سمت 2 بعد از ظهر، 3 بعد از ظهر بهتر هستش. ولی اینکه شامو بده به دشمنت درست نیستش. دلیلش هم مشخصه. زمانی که با معده خالی میخوابیم این حرارت و قوه بدنمون از دست میره، یعنی به تحلیل میره و این خوب نیست، مخصوصا برای افرادی که بالای 50 سال هستن. حداقل باید یه شام سبکی رو میل کنن یا یه شام خوب سر شب میل کنن. 3 ساعت اگه فاصله باشه دیگه مشکلی رو ایجاد نمیکنه. حتما حتی شده یک میوه باید فرد میل کنه. به صرف این که من میترسم اضافه وزن پیدا کنم این درست نیستش. یک شام سبک، ترجیحاً یه سوپ باشه و کلاً استفاده از انواع آش‌ها و سوپ‌ها برای افراد بالای 50 سال بسیار ضروریه. دلیلش هم اینه که فرد بدنش با خشکی مواجه نشه و وقتی که شما سوپ استفاده میکنید اگه داخلش هم روغن زیتون باشه که دیگه نور علا نوره، مایات تو تن میمونه و بدن فرد دچار خشکی نمیشه. چون اون چیزی که خیلی شکایت دارن این خشکی هستش، میگن لبام خشک میشه، ادرارم خیلی پررنگ شده، دستام خشکه. اینا رو شما میتونید با خوردن روغن زیتون و غذاهای آبکی، انواع میوه‌های تازه و نکتارها جبرانش کنید. اینجا روغن‌ها اهمیت زیادی پیدا می‌کنن. حتما ویدیوی کشنده تر از شکر رو ببینید، کامل به این موضوع پرداخته شده. اگه بالای 50 سال هستید و به اندازه کافی فعالیت دارین، کارتون طوری هست که فعالیتتون زیاده، ورزش حرفه‌ای دارین انجام میدین، تحرکتون زیاد هست، استفاده از روغن‌های حیوانی مشکلی براتون پیش نمیاره. اما اگه تحرکتون کمه، بهترین روغن برای شما روغن زیتون هست و بعد روغن‌های بعدی مثل کنجد، آفتابگردان. اولویت اول استفاده از روغن زیتون که رگ‌ها، شریان‌ها رو نرم میکنه، رفع یبوست انجام میده، بازسازی بافت‌های آسیب دیده رو انجام میده و کلاً بی‌نظیر خوردن روغن زیتون. روزی 3 قاشق حتما استفاده کنید. با خوردن آجیل ها شما ریز مغذی‌های بدنتون رو جبران میکنید. به اندازه کافی به بدنتون کلسیم میرسونید. وقتی که سن بالاتر میره توده استخوانی ضعیفتر میشه. خیلی ها هستن مخصوصا وقتی بازنشسته میشن، تحرک ندارن، فعالیت ندارن و بیشتر روز تو خونه هستن، خیلی دچار ضعف استخوانی میشن، تراکم استخوانیشون میاد پایین و بعد هم پوکی استخوان. شما وقتی که آجیل ها رو استفاده میکنید کمبود کلسیمتون رو جبران میکنید. یادتون باشه استفاده از آجیل ها چندین برابر 1 لیوان شیر
میتونه کلسیم داشته باشه. مثلا گفته شده 10 عدد بادام اندازه 3 لیوان شیر کلسیم داره، در حالی که مضرات شیر رو نداره. وقتی ما میگیم شیر یا لبنیات رو در این سن استفاده نکنید، به خاطر اون سردی که به بدن میده و اون فراوری که روی این لبنیات رو شیر انجام میشه تا تبدیل میشه به پنیر، کره و طبع اونو با افزودنی های مختلف خیلی سردش میکنن و این علاوه بر این که فشار به کبد میاره، باعث میشه خون غلظت پیدا کنه و فرد انرژی کافی نداشته باشه و اصطلاحاً متابولیسم بدنش پایین بیاد. استفاده از غذاهای سردی بخش متابولیسم بدن پایین میاره، مثل مرغ، مثل ماهی. البته من ماهی که به اون شکل گفتم استفاده کنید این مشکل رو براتون به وجود نمیاره. استفاده از گوشت گاو، میوه‌های سرد و لبنیات فراوری شده بدن رو سرد و اسیدی میکنن. اون چیزی که خیلی نیاز هست برای همه، اما برای افراد بالای 50 سال خیلی تاکید میشه حتما و روزانه اینو انجام بدیم. پیاده روی در آفتاب هست. از نور آفتاب غافل نشیم. باعث ترشح و تنظیم هورمون سروتونین میشه. سروتونین همین چیزی هست که باعث نشاط و شادابی فرد میشه. اگه میخواین که پوستتون دچار افتادگی نشه، نشاط داشته باشین، شاداب باشین، حتما پیاده روی در آفتاب داشته باشین و ورزش کنید و تحرک داشته باشین. ضمن اینکه ویتامین دی بدنتون رو تامین کنید. نکته پایانی برای عزیزان: غلظت خون، چربی خون اون چیزی هستش که تو این سن بیشتر تهدید کننده است و خیلی ها مستعد مشکلات این شکلی مثل دیابت اینا هستن. توصیه من به شما عزیزان اینه از آب فاتر غافل نشید. ویدیوشو داریم، حتما نگاه کنید. آب فاتر مخصوصا صبح ناشتا به شما کمک میکنه دستگاه گوارشتون پاکسازی کنه، غلظت خون نداشته باشین، مبتلا به چربی خون نشید. استفاده از سالاد مخصوص یا سالاد ویژه که ما در تمام نسخه ها به عزیزان پیشنهاد میدیم به مراجعه کننده هامون، به خاطر اینکه دچار غلظت خون نشن، چربی خون نشن، کم خونی نگیرن، ضمن اینکه انرژیشون هم نیفته و انرژی خوبی داشته باشن، هر روز بعد از ظهر استفاده کنید. میتونید مراجعه کنید سایت خانه احسان و در بخش مقالات کاملا توضیح دادیم که این سالاد رو به چه شکل استفاده کنید و به چه شکل درست کنید و از چه موادی هم تشکیل شده. در انتهای این ویدیو قبل از اینکه دمنوش‌های مناسب رو بهتون بگم، لایک یادتون نره. خیلی در این سن به خاطر تأمین انرژیشون رو آوردن به خوردن قهوه. ممکنه در ابتدا به شما یک انرژی و نشاطی بده، اما به خاطر اون ترکیباتی که داره بیشتر نیروی بدنتون رو تحلیل میبره و مایعات رو از تنتون خارج میکنه. به جای این نوشیدنی شما میتونید از دمنوش بهوسیب استفاده کنید که بهترین تقویت کننده قلب هم هست. اگه تا این لحظه عضو کانال ما نیستید، ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو ببینید. ما سبکی بسیار ساده برای درمان بیماری ها داریم با پرداختن به علت بیماری ها. علت که مشخص میشه، درمان هم راحت تره. همیشه سالم و با نشاط باشید.